ایالات متحده آمریکا با واسطه حمله‌های هوایی کمک به نیروهای افغان را ادامه می‌دهد. این سخنان را فرمانده ستاد مرکزی نیروهای مسلح ایالات متحده آمریکا گنرال کنت مکنزی روز 25 ایول ابراز داشت. فعلا نیروهای بین المللی در حال بیرونشوی از افغانستان بوده، طالبان مناطق زیادی را تحت تصرف درآورده‌اند. هفته‌های اخیر طالبان چندین ناحیه، گذرگاه کلیدی مرزی و کناره‌های شهرها را احاطه نمودند. به قول کارشناسان، وضع روانی ارتش افغانستان و اقتدار جنگی آن سوال برانگیز است. ظاهراً طالبان برای اشغال کابل هم عملیات راه اندازی خواهند کرد، ولی در مقایسه با سالهای 90 به سامان رسانیدن آن دشوارتر خواهد بود. منطقه بزرگتر است و در آن اهالی بیشتر شده است. به فکرم مردم زیادی از طبیعت طالبان و وحشیگری های آنها آگاهند. به عقیده من افغانها اجازت نخواهند داد که آن حوادث سالهای 90 تکرار شوند. فرمانده ستاد مرکزی نیروهای مسلح ایالات متحده آمریکا گفت که بعد 31 اوگوست نیز نظامیان آمریکا کمک لاجستیکی به نیروهای هوایی افغانستان را دوام می‌دهند. اما گنرال مکنزی تشخیص نکرد که آیا بعد خروج نیروهای بین المللی هم هواپیماهای ایالات متحده آمریکا مستقیما در حمله‌های هوایی به موقع‌های طالبان اشتراک خواهند کرد یا نه. به نوشته خبرگزاری ریترز فعلا از 421 ناحیه افغانستان تخمینا نصفش زیر نظارت طالبان قرار دارند. گنرال مکنزی میگوید حکومت افغانستان روزهای سختی در پیش دارد، ولی پیروزی‌های طالبان بی بازگشت نبوده، هنوز هم امکان دریافت حل سیاسی نزاع وجود دارد.